با سلام خدمت شنوندگان و هم بینندگان این برنامه. اولین بار است که از طریق یه برنامه شکل مستقل گفتگو از طریق یک برنامه تصویری در خدمت شما هستیم. امروز یک نکته میخوام مطرح بکنم که مدت ها ذهن من مشغول به خودش کرده، ولی بحث جدیدی نیست و خیلی ها رو با این سوال مواجه شدن. شاید مسیر زندگیشون رو عوض کردن، حتی شکل مبارزهشون رو عوض کردن، حتی شکل نگاهشون رو به سیاست و جامعه ایران عوض کردن. و اون مسئله محوری اینه که آیا جمهوری خواهی در ایران جریان تعیین کننده بوده است یا هست؟ ببینید، دموکراسی یه امری است منوط به شکل گرفتن اقشار و طبقات اجتماعی که خیلی ساده بخوام بگیم نه اشرافی هن و نه به اصطلاح فئودالن یا زمیندارن یا مالکن، نه روحانیان به اصطلاح و نه پادشاهن. چون شما زمینداری، مالکیت، روحانیت، نهاد دین، نهاد سلطنت نهادهایی هستند که قبل از دموکراسی وجود داشتند. مشروعیت خودشان هم از نظام سیاسی دموکراسی به این مفهوم که مردم بیاین مسئولان خودشان را انتخاب بکنن و مسئولان پاسخگو باشن به رفتار خودشان و در یک زمان معین تعیین شده هم دوران مسئولیت خودشون داشته باشن، یک مقوله جدیدی است که حالا با دولت و ملتی که در اروپا شکل گرفته است معنی پیدا میکنه. اونم این دولت ملتی که میشه گفت روح انگیزش، ملیتش از آلمان بستر گرفته شده است، شهریتش از شهرداری های ایتالیا از اهل رنسانس و روشنگری گرفته شده است، در خیابان بودنش و نهاد ساختنش از فرانسه و انقلاب فرانسه گرفته شده است که مردمی در خیابان هم آخریش همین مسئله گلیجون‌های و جلیسک زردها و روح قانونمندیش و قوانینیش از انگلستان گرفته شده است و هر کدامش هم متفکران سیاسی، اجتماعی و مدنی بسیاری خاص داشته است. حالا این حتی این دولت ملت امروز با مشکلات زیادی حتی در غرب مواجه است که بحث ما نیست، ولی این دولت و ملت که بعد خودش برای جهان به عنوان یک الگوی ساندویچ شده به اصطلاح سفارش داده است یا تحمیل شده است، در قاره‌های دیگر نداشته است این پایه‌های شهریت، پایه‌های قانونی، پایه‌های نهادی و پایه‌های اقشار عمومی حامی. وقتی نداشته، شما در آفریقا میبینید دولت‌هایی شکل گرفتن که فقط ارتش دارن، حکومت از ارتش هست و مردم. در آسیا کشورهای شکل گرفتن که فقط ارتش دارن و بوروکراسی، یعنی دولت آمده است، دولت جدید بوروکراسی و ارتش ساخته است، کاری که رضا شاه کرد. تو این ارتش و بوروکراسی با بودجه مردم ساختن ولی به خودشان وابسته کردن. به خاطر این مسئله مهم محوری این است وقتی شرایط مادی و عینی زیرساختی برای تحقق مفهوم دولت و ملت مدرن به مفهوم این که دموکراسی سازکار انتخاب قدرت سیاسی، دقت کنید، سازکار انتخاب قدرت سیاسی که منظور ما از دموکراسی الان این است، نه دموکراسی مدنی، نه آزادی‌های فردی، طوری که مسئولان بزرگ کشوری و مسئولان از مهم حکومتی و دولتی چرخش مسئولیت داشته باشن، به خصوص نهاد به اصطلاح گاورمنت یا دولت یا مقامات اجرایی و همچنین مقامات قانونگذار منتخب مردم باشن و قوانین به اصطلاح قابل تغییر باشه. شما وقتی زیر ساخت‌هایی نداشتی، بحث این است که خب جمهوری خواهی در ایران چرا تعیین کننده نیست؟
اگه با این مقدمه بریم، شما در مقاطع تاریخی ایران، من یک نوع معمولا برای که شما هر آدم برای استدلال خودش یک سری شواهد بیاره، با این سری اکشن ها و نمادهای جالبی نشان بده تا به اصطلاح بحث خودش بداند، به اصطلاح اقناعی کنند یک کمی جلو ببره. شما دقت کنید در تاریخ سیاسی معاصر ایران ما دو تا تحول بسیار بزرگ داشتیم که نظام عوض شده. حالا مناسبات همون بوده است کاری ندارم، یعنی مثلا تمرکز قدرت فردی که بازم در یکی جمع شده است، همون مشکلات وجود داشته. و دو تا جنبش داریم، جنبش بزرگ داریم که شکست خوردن، یعنی پیروز نشدن، نه که اثر نگذاشتن ولی به اون چیزی می‌خواستن نرسیدن. حالا اشاره میکنم ببینید در انقلاب مشروطیت یا جنبش مشروطیت که به نظر من جشن قانون بود فقط و خیلی کلوب میشه در تعیین گذارش، ولی خب جشن قانون بسیار مهمی بود چون قوانین خیلی مهمی نوشته شده بود در کشوری که 10,000 نفر فقط می‌دونستن بخوانن و هیچ نهاد حامی برای مشروطیت وجود نداشت. پیروزی انقلاب مشروطیت منوط به حضور روحانیون در این واقعه بود. یعنی روحانیون اگر نمی آمدن شاه عقب نشینی نمی کرد و مشروطه درست نمی شد. و بعد در فتح تهران هم اگر فئوداله های بختیاری، یعنی خانه های بختیاری و همچنین به اصطلاح دیگر به اصطلاح زمینداران بزرگ نمی پیوستن به انقلاب، ستارخان در انقلاب مشروطیت نمی توانست تهران فتح کنه. تهران فقط ستارخان فتح نکرد. اگر تنها نیروی فاتح تهران ستارخان بود و او راحتی خلع سلاح نمی شد. به خاطر وقت سپهدار اعظم ما هیچ وقت نمی‌بینیم نقش بختیاری‌ها رو در انقلاب مشروطه نمی‌بینیم در فتح تهران بعد از دیکتاتوری محمد علی شاه. ما به شکل رمانتیک نقش ستارخان و باقرخان بزرگ می‌کنیم. نقش اینا بزرگ هستن ولی اینا نیروهای مردمن و این نیروهای مردم تعیین کننده نبودن چون نیروی نظامیشان اونقدر پول نداشت که بداند مثل بختیاری و همواره سلاح به دست باشه، یا نیروشان انقدر نداشتن که زمین فئودال‌هایی باشن یا زمیندارهایی باشن. من از کلمه فئودالیست در ایران استفاده نمی‌کنم، گاهی به اشتباه این کلمه کار می‌برم. زمیندارهایی باشن که بدونن نیروی مسلح داشته باشن. اگه اینا در کنار هم قرار بدید می‌بینید که انقلاب مشروطیت وقتی مهر تعیین بهش خورد که روحانیت وارد شد. وقتی یک کش وارد میشه و منافع خودش به وجود میاره. در انقلاب مشروطیت ما از استبداد شکست نخوردیم، از اختلاف خود مشروطه خواهان روی مشروطه شکست خوردیم. در مجلس اول و مجلس دوم بنبستی میان روحانیون مشروطه خواه و روشنفکران مشروطه خواه به وجود اومد که هیچ وقت حل نشد و اون مسئله قوه قضاییه بود و قوانین مدنی. چه کسی باید بر مردم قضاوت بکند و این اول ماجرا بود و ماجرای داغ بود. این یک اکشن و بعد آرام آرام نیروها از دچار واگرایی شدن و ناامنی شدن و رضا شاه آمد. رضا شاهی که اگر شاه نمیشد و سردار سپه میشد، اگر جامعه ایران یک جامعه رشد یافته‌ای بود، او به عنوان سردار سپه میتواند زمینه رو برای نخست وزیرهای مثل مصطفی الممالک آماده کند که مشروطه را اجرا کنند. ولی چون جمهوری خواهی قدرتمند نبود، اخشارش نبودن، رضا شاه در حقیقت خودش شاه هم شد و شاهنشاهی ایجاد کرد و دیکتاتوری در ایران ادامه پیدا کرد. مسئله دوم، در سال 1157 انقلاب ایران وقتی پیروز شد که روحانیت به اصطلاح معروف آمد و بعد رهبری به دست روحانیت قرار گرفت و بعدم دیدیم بعد از پیروزی انقلاب روحانیت سهم خودش خواست و اون بحث اون نهادی به نام نهاد ولایت فقیه بود که بعد تبدیل به نهاد ولایت مطلقه فقیه، یعنی امری که در قانون اساسی مشروطیت غیر قانونی بود در قانون جمهوری اسلامی قانونی شد. اگر این دقت بکنید می‌بینید که اقشاری که در انقلاب مشروطیت و در انقلاب 1157 آمدند و پیشتاز بودند و هزینه دادن، اقشاری بودند که فکر می‌کردند که پیشتاز بودن رهبر بودن هم با خودش داره. مثلا که پیشتازی یک امری داوطلبانه است
که نیاز به این ندارد که شما پول طبقه حامی اقشار حامی داشته باشید. یک عمل انتحاری است، یک عمل شجاعانه است، یک عمل پیشقرولانه است. ولی وقتی میخوای طوفان ایجاد میکنی، وقتی طوفان میخواد بخوابد، اون موقع شما به نهاد حامی نیاز داری، به قانون نیاز داری، به تولید سرنخ در تولید ثروت در جامعه نیاز داری تا اون طبقه اجتماعی بداند خواست و اراده خود چه به دیگر اقشار اجتماعی قدرت من تحمیل کنه، مثل بورژوازی قدرت چه به فئودال‌ها در اروپا تحمیل کرده. و دموکراسی با بورژوازی نسبت داره و دموکراسی رادیکال با قدرت اقشار طبقات به خود بورژوا و در این حال طبقه کارگر نسبت داره. تمام اینا رو وقتی کنار هم قرار میدی متوجه میشید در انقلاب ایران نیروهای پیشتاز که دموکراتیک بودن و جمهوری خواه بودن و در انقلاب مشروطیت روشنفکرانی که دموکراتیک بودن و مشروطه خواه بودن اساسا عده و عده به قول بزرگ مثل قدیمی ما نداشتن که بتوانند در دوره استقرار اون خواست خودشون پیاده کنن. حتی اگر قانون خوبی در دوره مشروطه نوشتن، قانون به راحتی کنار گذاشته شد و در دوره انقلاب ایران حتی قوانینی گذاشته شد در قانون اساسی که اساسا مثل اصل 110 که اساسا توجیه دیگه حکومت مطلق است، یعنی توجیه قانونی حکومت مطلق است و اصلا فردی صاحب اختیار هست بدونی که مسئول باشه و بدونی که پاسخگو باشه. خب اگر اینا رو حالا این روحیه و این روحیه رهبری در ایران ریشه فرهنگی داره، حتی رهبران اپوزیسیون هم در ایران به راحتی پاسخگو نیستن، یا بحث دیگه است. بحث ما مسئولیت وظیفه حکمرانی است. حالا ما دو تا جنبش بزرگ داریم که در حقیقت پیروز نشدن. چرا؟ یک جنبش ملی نفته. دولت دکتر مصدق دو تا وظیفه داشت، یکی ملی کردن نفت و دومی اصلاح قانون انتخابات. اصلاح قانون انتخاباتی که دکتر مصدق میگفت همون استقرار دموکراسی بود، دموکراسی تدریجی در نهادهای قدرت. با سیستم ایران پارلمانی بود، قرار بود شاه سلطنت کنه حکومت نکنه، پس باید مجلسی درست میشد که این مجلس بتواند نخست وزیری درست ارائه کند که بتواند با سلطه خارجی، با نفوذ خارجی، سلطه دربار مقابله کند و نماینده رأی مردم باشه. جنبش با کودتای خارجی شکست خورد. در نیروی سلطنت در کنار نیروی خارجی قرار گرفت و روحانیت منفعل و بخشی از روحانیتی هم که به سلطنت گرایش پیدا کرد و مثل لوکاشانی در مقابل مصدق وایستاد. در مقابل 30 تیر وقتی روحانیت و بازار و میلیون کنار هم قرار میگیرن، چون در 30 تیر 1331 ما فرق میشیم، ولی 1 سال نیم بعد کودتا صورت میگیره. از اون دقیق‌تر و از اون مهمتر جنبش سبز بود. در جنبش سبز مشخص شد نیروی جمهوری خواهی با وجود که جلو اومده، مدنی تر شده، در جزء خیلی جلو رفته، ولی هنوز نیروی تعیین کننده نیست. در جنبش سبز روحانیت نیومد که نیروی تعیین کننده بود، الان داره حکومت میکنه. سلطنت به نوعی دچار یک نوع به اصطلاح حتی میشه گفت قدرتش بسیار بسیار کمتر شده. این نهادهایی که سلطنت در جامعه ایران دارن حمایت کنن در حقیقت قدرتی نیستن مگر خارجی بچسبد به سلطنت. جنبش سبزم جنسش از جنس کمک گرفتن از خارجی نبود، یعنی مثلا یک چلبی داشته باشد، چلبی بخواهد که بوش دوم به ایران حمله بکنه. به خاطر جنبش با وجود تاثیر گذاشت بودنش و حتی تغییرات لایحه‌ای در سیستم حکومتی ایران ایجاد کرد، پیروز نشد. یعنی نتوانست خواسته خودش که تجدید انتخابات هست به کرسی بنشاند. اثرگذار بود ولی تعیین کننده نبود. حالا اگه با این نمادهای اکشنی که گفتم شما توجه داشته باشید، یعنی نمادها، شما یه فیلم می‌سازی می‌خوای حرف خودت توضیح بدی یا یه جلوه‌های برجسته می‌کنی. این اتفاقات جلوه‌های برجسته‌ای است که نیروی جمهوری خواهی یا نیروی دموکراسی خواه اگر در لایه‌های اجتماعی، در لایه‌های از حقوق پیشرفت داشته است و جلو رفته است، در بیت اصل قدرت که بسیار مهم است و امروز هم در همه جهان مهم است، تصمیم گیران اصلی سیاست و مدیریت و حکمرانی کشور
به اصطلاح نیروی جمهوری خواه در ایران نیروی تعیین کننده نیست. گفتم اینم برمیگردد به اینکه این نیرو اقشار حامی سامان داده شده ندارد. نقشش در تولید ثروت و پول در جامعه به اون حد نرسیده است که وقتی دست از کار بکشد به اصطلاح اقتصاد جامعه بخوابد. وقتی بازار به انقلاب پیوست موفق شد. ما در جنبش سبز اصلا اعتصاب کارخانه‌ای، اعتصاب بازار، اعتصاب کارمندی نداریم و این معنی داشت. و یک جنبش نقشش در ثروت، یک جنبش نقشش در به اصطلاح تحولات جامعه، نقشش در به حرکت آوردن اقشار اجتماعی به جامعه است که به اصطلاح اون تعیین کننده می‌کند. جنبش پیشتاز، جنبش تاثیرگذار، نه جنبش تعیین کننده، جنبشی است که دانشجویان روشن فکران بسیج می‌کنند و اونها صدایی میشوند و حکومت تحت فشار قرار میدن و تغییراتی در قوانین و قانون ایجاد می‌کنند. این جنبش نوع حرکت‌ها فرق می‌کند با جنبش‌هایی که می‌آیند یک بدیل، یک نظام بدیل می‌آورند. به این خاطر حتی امکان دارد قوانین عوض بشود، به اصطلاح شرایط عوض بشود، ولی ما به اون چیزی که می‌خواهیم نرسیم. یعنی که بحثی که حالا این ایده، این گفتم بحث جدیدی نیست. افرادی در تاریخ سیاسی ایران به این رسیدن، تبدیل به آدمای منفعلی شدن، مثل سید حسن تقی‌زاده. سید حسن تقی‌زاده یک متفکر بزرگ در زمان خودش بود و با یک توهم بزرگی هم شروع کرد. یا حتی آدمایی مثل حیدرخان اموغلی. سید حسن تقی‌زاده به دنبال یک دولت ملت سازی بود بر اساس به اصطلاح دموکراسی و چون ندید به دیکتاتوری منور اومد و بعد آرام شد. و در تاریخ سرگذشت امثال سید حسن تقی‌زاده از یک آرمانخواهی متوهم به یک سازشکاری منفعل. یا آدمی مثل حیدرخان اموغلی که در انقلاب مشروطیت و قبل از اون و بعد از اون دنبال تحقق سوسیالیسم بود، ولی سوسیالیستی نشد. البته حیدرخان اموغلی به اصطلاح عجل برگشته تر از اون بود که مثل سید حسن تقی‌زاده عمر بکنه، ولی دیدیم که این شور یک آدم با واقعا به لحاظ اجرایی یک نابغه ولی چجوری در دستخوش حوادث دچار مشکل شد. ما از این دیدگاه ها زیاد داشتیم، ولی حالا چاره چیست؟ حالا وقتی که ما واقعیت قدرت خودمون رو بفهمیم، باید منفعل بشیم، باید به قدرت بله بگیم یا باید انتحار کنیم. این یک مسئله و یک سوال بزرگی است. ما چه باید بکنیم؟ یا اینکه باید تلاش کنیم جمهوری خواهی یا اینکه مردم بر سرنوشت خودشان تصمیم بگیرن، چه در مدل مشروطه چه در مدل جمهوری، یک نیروی تعیین کننده بشه و به جای نیروی تاثیرگذار نیروی تعیین کننده نه در کنار اقشار دیگه جامعه یک نیروی تعیین کننده بشه. شما اگر دموکراسی حداقلی در کشورهای اروپا میبینی و همیشه هم در تزلزل اسفلی میبینی، طبقات اقشار تعیین کننده نمیتوانن همدیگر حذف بکنن، وگرنه قدرت با هیچ شوخی نداره. به اصطلاح توازن قوا در سیاست است که سهمیه جریان کم یا زیاد میکنه. اینا بحث های بسیار تکراری است، ولی در تاریخ حالا اینجا با توجه بینیم که این دیدگاه میرود و باید چه کار بکند که یک نیروی تعیین کننده بشود. یک مسئله رو باید در نظر بگیریم. گفتم یا باید انتحار کرد یا باید رفت قدرت گفتش بله هرچی چون خسرو کنه شیرین کنه چون اون حاکم است. خیلی ها این کار کردن. یا اینکه نباید، یا باید راهی پیدا کرد که نقش نیروی جمهوری خواه در زمان به تعیین کنندگی رسید. یکی از مسائلش اینه که تو ما اون صورت مسئله کشوری که توش زندگی میکنی خوب بشناسیم. یعنی وارد کردن عقاید دیگه، جریان‌های کشورهای دیگه، تجربه کشورهای دیگه
به اصطلاح خودش میتواند بر مشکلات حتی بیفزاید. یعنی تو باید کشوری که تو زندگی میکنی بشناسی، مناسبات قدرت و سازکارهای قدرت توش بشناسی تا بتوانی به اصطلاح همون کلیت دموکراسی، یعنی تعیین کننده بودن به اصطلاح رأی مردم که امری کلی و درست است با ابزارهای درست جزئی در کشور خودت به اصطلاح مستقر کنی. و این یک مسئله ساده‌ای نیست، چون اساساً نظریه دولت و ملت که حتی الان در اروپا با سرمایه جهانی شده بیرحم مورد چالش اصلی قرار گرفته است و این سوال به وجود آمده است که در قرن 21 اصلا دولت و ملت با موازین دموکراسی و رأی مردم چقدر حتی در اروپا و آمریکا واقعی است. و بحثی است. حالا باید دید بعد از 180 سال تلاش امریکایی، چند سال بعد از انقلاب مشروطیت، 40 سال بعد از انقلاب ایران علیه دیکتاتوری شاه، حالا ما چه میزان توانستیم اقشار اجتماعی که به جمهوری و به دموکراسی تمایل دارن به اصطلاح صاحب قدرت بکنیم، یعنی چقدر مدنیت، چقدر نقش این اقشار در تولید و ثروت و مدیریت جامعه دانستیم بالا ببریم تا اینا بتوانن نقش تعیین کننده داشته باشن. این نوع شناخت هست که در اون بزنگاه‌های حادثه در هر کشوری این امکان فراهم می‌دهد که این اقشار گاه جهش بکنن به جلو، گاه جهش کنن جاه عقب برن. به نوع اون راهبردی که اتخاذ می‌کنیم می‌توانیم روش حساب بکنیم که این اقشار گاهی جلو می‌روند و گاهی عقب می‌روند. این اتفاق در تاریخ افتاده با توجه به اینکه ما می‌دانیم سیر حرکت جوامع خطی نیست بلکه مارپیچی است و گاه می‌بینی یک جامعه برای اون اهدافش حتی عقب‌تر هم میره. یعنی اینطوری نیست که ما بر روی یک قطار سوار شدیم و این قطار از طریق ریلی خودش مستقیم به جلو میره. نه، این قطار امکان داره توقف بشه، به مانع بر بخوره و دور بزنه و حتی امکان داره یه فاجعه‌ای رخ بده شما از اون فاز تمدنی عقب بمانی، یعنی ندانی حتی به اون فاز تمدنی متداولی که در جهان هست وارد بشی. کشورهای وارد شدن، کشورهای نتوانستن وارد بشن. به خاطر شناخت اون چی که روح دولت و ملت جدید هست، و اینکه این چقدر میتواند در جامعه شما مورد استفاده قرار بگیره و شما تا چه میتوانی نیروهای دموکراسی خواه در ایران تعیین کننده کنید بسیار بسیار مهم هست. دموکراسی خواهی، حقوق بشر، آزادی های مدنی، نوع مدیریت حکومت در جامعه عین هم نیستن. شما یه جایی می‌بینید دموکراسی مدنی داشته باشید، آزادی مدنی داشته باشید، ولی در تعیین قدرت اصلی نقش نداشته باشید. الان خیلی ها مدلی دارن از دموکراسی تعریف میکنن که به اصطلاح الیت نخبگان صاحب سرمایه اصل بازی قدرت و رسانه‌ها رو بگردانن، مردم مثل آزادی‌های اجتماعی یا آزادی‌های مدنی داشته باشن. ولی وقتی میگید دموکراسی خواهی، منظور اون نوع دموکراسی خواهی است که اون نوع دموکراسی خواهی در جامعه ما و در منطقه ما به هیچ وجه هنوز استقرار پیدا نکرده. حالا من تلاش میکنم که در بحث که در ویژگی جامعه ایران در این مورد توضیح بدم و اینکه چگونه میشود نیروهای دموکراسی خواه از مرحله تاثیرگذار به مرحله تعیین کنندگی رساند. آیا میشود یا نه؟ خیلی ممنون که به سخنان ما و گوش دادید و نگاه کردید.